سلام دوستان، امروز روز شنبه، صبح با صفای خوبیه. بازم اومدیم بیابونگردی. بیابونایی که بینین اطراف قلعه چوی اسلام آباد، منطقه سردشت زیدونه. درختل کنارن، واقعا درختل جذاب و قشنگین، خیلی سایه خوبی دارن، واقعا برای تفریح جای خوبیه، با صفا، آروم، خلوت. یه بعضی موقع آدم نیاز داره به همچین جای خلوتی. حالا چند دونه کنارم میتونیم استفاده کنیم، خوشمزن واقعا، کنارل شیرینه. اما خب دیگه رد کرده نماقی کنم خوش کاویه. ولی اعتقادم اینه که صبح زود آدم بیاد توی بیابون و سرای بگرده، یه آرامش خاصی بهش دست، اصلا دور از دغدغه و درد سر و مشکلات زندگی. بیاین یه چند دقیقه هر طوری آیه از صفای طبیعت لذت ببریم تا یکم حال هوامون عوضا و خب واقعا صبح زود بلند آیدن خوش، یه صفای دیگه داره. انشالله روزتون روز خوبی بود بچه ها، تا صبح روز بعد که انشالله زنده بودیم و بیایم سیتون باز هم یه صبح خوب و دلنشاده بگیریم. تا دوستان تجربه ببرن از حال خوب صبح زود. در خدمت شما دوستان، فعلا خداحافظ.